برای نقش ارزشمند در رشد علم، معارف و فرهنگ، تحکیم رابطه‌های علمی بین المللی و انجام دادن کارهای مشترک علمی و تحقیقاتی بیش از 40 نفر عالمان اکادمی ملی علم‌ها و اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان از طرف تشکیلات و سازمان‌های با نفوذ جهانی با جایزه و عنوان‌ها و مکافات‌های بین المللی سرفراز گردانیده شدند. از طرف حکومت مملکت برای سهم ارزنده در اقتصادیات، علم، فرهنگ، ادبیات، فعالیت با ثمر دولتی، جمعیتی و ایجادی تا امروز صدها نفر عالمان کشور با جایزه ها، عنوان ها و مکافات های دولتی قدردانی گردیدند. در برابر این باید گفت که با وجود دستگیری و توجه دائمی دولت و حکومت، نتیجه کار عالمان و ساختارهای ساحه علم پاسخگوی طلبات زمان نیست. امروز سهم علمی وطنی در مجموع محصولات داخلی کشور همگی نال از یک فائز را تشکیل می‌دهد که این نشان دهنده عموماً قانع کننده نیست. از این رو حکومت مملکت وظیفه دارد فعالیت ثمربخش ساحه علم را طلب نماید و اجرای چاره‌بینی‌های به این مقصد روانه شده را تحت نظارت قطعی قرار دهد. از این لحاظ تأکید می‌نمایم که ضرورت اصلاحات جدی از جمله تجدید ساختاری اکادمی ملی علم‌ها و مؤسسه‌های علمی و تحقیقاتی آن به میان آمده است. حکومت مملکت را ضرور است که با تأسیس کمیسیون با صلاحیت تحلیل همه‌جانبه فعالیت همه زیرساختارهای اکادمی ملی علم‌ها و اکادمی علم‌های کشاورزی از جمله انشاءات و زمین‌های از دوران گذشته در توازن این ساختارها باقی مانده را انجام دهد. جهت تأمین نمودن فعالیت ثمربخش آنها، خصوصاً توسط کم کردن خراجات برای نگهداری تجهیزات نادرکار و از این حساب با تکنولوژی‌های زمانوی تأمین نمودن آزمایشگاه‌های موجوده و تجدید پایه اطلاعاتی تحقیقات علمی باید پیشنهادهای مشخص منظور کرده شود. تأکید می‌سازم که سطح نسبتاً پست ثمرناکی فعالیت کارمندان اکادمی ملی علم‌ها یکی از مسائل تشویش آور ساحه علم کشور میباشد. تحلیل حسابات اکادمی طی سالهای 2021 و 2023 نشان می‌دهد که از جانب قسمی از اعضای وابسته و پیوسته و دیگر کارمندان علمی در این مدت یگان تحقیقات مشخص علمی انجام داده نشده است. تهیه نشدن سند دخلدار آید به معیارهای ارزیابی کردن ثمرناکی فعالیت مؤسسه‌های علمی و کارمندان آنها یکی از سبب‌های این پدیده نگران کننده محسوب می‌شود. بنابراین وزارت معارف و علم، اگنتی نظارت در ساحه معارف و علم، اکادمی ملی علم‌ها، اکادمی علم‌های کشاورزی، کمیسیون عالی اتستاسیونی و دیگر ساختارهای مربوطه وظیفه دار کرده می‌شوند که با تأسیس گروه کاری در مهلت 3 ماه دایر به این مسئله پیشنهاد مشخص منظور نماید. یعنی تجدید ما به شرایط زمان امروزه که کار کردن هم برای عالم سبکتر و آسانتر باشد، هم برای حکومت، هم برای رشد اقتصادیات و اجتماعیات دولت به خلق تاجیکستان خدمت کرده تواند. حاضرین گرامی، مبلغ‌زاری و هوسمندسازی‌های دیگر دولتی برای ساحه علم یکی از مسائل اساسی میباشد که حکومت مملکت با آن توجه همیشگی ظاهر می‌نماید و آن را با در نظر داشت امکانیت‌های بودجه
سال به سال زیاد کرده ایستاده است. چنان که بالاتر ذکر گردید مبلغداری ساحه علم تنها در سال 2024 به 225 میلیون سومانی رسانیده شد که نظر به سال 2023 45 میلیون سومانی زیاد می باشد. معاش میانه کارمندان اکادمی ملی علم ها سال 2023 همگی 45 سومانی بود و سال 2023 به 2438 سومانی رسانیده شد. یعنی قریب 54 برابر افزایش داده شد. از ماه ایول در برابر دیگر ساحه معاش کارمندان علم باز 40% دیگر زیاد کرده می شود. با وجود این به ساختار و مقامات داخلدار سپارش داده می شود که جهت تطبیق نشان دهنده های استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 کار را به مقصد تا آخر مهلت استراتژی به 1.5% مجموع محصولات داخلی رسانیدن حصه خراجات عمومی به ساحه علم تقویت باشد. ما به خاطر هوسمندگردانی عالمان و پیشرفت علم و معارف در کشور عنوانهای فخری ارباب علم و تکنیک تاجیکستان و کارمندان شایسته تاجیکستان را تأسیس داده ایم. و زمین جایزه پرزیدنت تاجیکستان در ساحه معارف، جایزه های دولتی به نام ابو عبدالله رودکی، به نام ابوعلی ابن سینا در ساحه علم و تکنیک، جایزه دولتی برای عالمان و آموزگاران فنهای طبیعی و ریاضی، جایزه های دولتی به نام اکادمی باباجان غفوروف، به نام اسماعیل سامانی برای عالمان جوان تأسیس داده شدند. حالا ده ها هزار خوانندگان و دانشجویان کشور نمودهای گوناگون استیپندیا از استیپندیای پرزیدنتی تا استیپندیاهای رئیسان ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها را می‌گیرند. همه تدبیرهای ذکر گردیده دلیل غمخواری و دستگیری دولتی نسبت به اهل علم و معارف بوده. حالا به دریافت استعدادها و دستاوردهای نوی علمی مساعدت کرده ایستادند. ما سال 2022 قانون درباره تجارت کنانی نتیجه های فعالیت علمی و تکنیکی را قبول نمود. تطبیق قانون ذکر شده می تواند وضع مبلغزاری ساحه علم را به مراتب بهتر گردانیده با هرچی بیشتر عملی شدن دستاوردهای علم در استحصالات مساعدت نمود. اما تحلیلان نشان می‌دهند که هنوز راه و واسطه‌های تطبیق ثمرناک قانون تهیه نگردیدند و قسم زیادی عالمان و اختراعکاران ما دایر به ماهیت آن معلومات کافی ندارند. در مؤسسه‌های علمی و تحقیقاتی و تحصیلات کسبی روند رابطه علم با استحصالات و در عمل تطبیق نمودنی دستاوردهای عالمان و اختراعکاران به طلبات امروزه جوابگو است. سطح پست همکاری مؤسسه‌های علمی و تحقیقاتی با صاحبکاران، شریکی دولت و بخش خصوصی در کارهای علمی و تحقیقاتی و تجربه‌ای و کنسترکتوری، جاری نگردیدن مکانیزم تجارت کنانی نتیجه‌های تحقیقات علمی و نوآوری‌ها، علاقه سستی بین صاحبی در پیشبرد تحقیقات در اساس قانون‌های بازاری از جمله کمبودی‌ها در این سبب به حساب می‌رود. تا حال واردات مال‌های نیاز اول به کشور زیاد بوده. سالانه بیش از 17 میلیارد سومانی یا 25% حجم عمومی واردات را تشکیل می‌دهد و علم وطنی به تغییر دادن چنین وضعیت تاثیرگذار نیست. در رابطه با این خاطر نشان می‌نمایم که تأسیس ساختار علاوه اگنتی اینواسیا و تکنولوژی‌های رقمی نزد پرزیدنت مملکت باید بر روند پیوند علم با استحصالات و رشد فعالیت اینواسیونی تکانی جدی بخشد.
فعالیت این ساختار باید بر رشد، تنظیم و دستگیری دولتی فعالیت اینواتسیونی و تهیه مکانیزم تطبیق آن روانه کرده شود. وزارت‌های عدلیه، مالیه، صنعت و تکنولوژی‌های نو، رشد اقتصاد و سودا، معارف و علم، اگنتی اینواتسیا و تکنولوژی‌های رقمی، اکادمی ملی علم‌ها، اکادمی علم‌های کشاورزی، مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی و ساختارهای مربوطه را ضرور است که جهت تهیه صنعت‌های زیرقانونی، بنیاد زیرساختار ضروری و تطبیق ثمربخش قانونی ذکر شده چاره‌های دخل‌دار است. حاضرین محترم، حالا در کشور قریب 5900 نفر کادرهای دارای درجه و عنوان علمی فعالیت می‌نمایند که 886 نفر یا 15.5% آنها دکتر علم، از این 146 نفر یا 16% زنان، 4800 نفر نامزد علم و 158 نفر دکتر از روی اختصاص میباشد. تا زمان صاحب استقلالی در کشور 3300 نفر کادرهای دارای درجه و عنوان علمی از جمله 229 نفر دکترهای علم و 3074 نفر نامزدهای علم فعالیت میکردند. یعنی در دوره صاحب استقلالی شماره کادرهای دارای درجه و عنوان علمی 1.8 برابر، از جمله دکترهای علم قریب 4 برابر و نامزدهای علم 1.6 برابر زیاد گردیده است. تأکید می‌سازم که این نشان دهنده ها هنوز قانع کننده نیستند. در کشور وضع تیار کردن عالمان جوان از روی اختصاص‌های زلزله شناسی، انرژتیکا، گیولوژیا، معماری، تکنولوژی‌های اطلاعاتی و کمونیکاسیونی، متالورگیا، بیولوژیای مولکولی، ژنتیکا، سلکسیا، بیوتکنولوژیا، بیوخیمیا و اکولوژیا با تقاضای زمانه جوابگو نیست. ما اینچنین با عالمان و متخصصان علم‌های ویروسولوژیا، ایمونولوژیا، ژنتیکای طبی، منطق و متدولوژیای علم، سوسیولوژیا یعنی اجتماعی شناسی، حقوق بین المللی، تاریخ و نظریه زبانشناسی، دموگرافیا، جغرافیا و یک قطار علم‌های دیگر نیاز دارد. با در نظر داشت چنین وضع جلب جوانان با علم و اختراعکاری در پیشبرد سیاست ساحه علم در مملکت یکی از وظیفه‌های اساسی و ضروری به شمار می‌رود. محض به همین خاطر ما بر رشد بامرام ساحه معارف و دریافت شخصانی که تحقیقات ارزشمند علمی انجام داده می‌توانند اعتبار اولین درجه و دائمی داده ایستاده‌ایم. اما در این سمت یک چند عامل نگران کننده وجود دارد. مثلا امروز در بعضی ساحه‌های علم بخصوص در ساحه علم‌های جامعه شناسی کارمندان کلانسال اکثریت را تشکیل می‌دهند که اصلاً این پدیده منفی نیست. زیرا رسیدن به کمالات ذهنی و علمی سالهای طولانی آموزش و تحقیق را طلب می‌کند. اما در برابر این ما شاهد دستگیری نیافتن جوانان از جانب عالمان و دانشمندان کلانسال و کم توجهی نسبت به تلاش‌های آنها برای نائل شدن به نتیجه‌های بلند علمی است. در اینجا سوال به میان می‌آید که برای چی بعضی استادان و عالمان نامدار ما در مدت بیش از 50 سال فعالیت علمی خود اقلاً 4-5 شاگرد سزاوار تربیت نکردند. با عقیده من ادامه دادن مکتب استاد و شاگرد در همه کسب و کارها و مخصوصاً در ساحه علم قرض می باشد که آن را هر یک عالم سابقه دار و صاحب تجربه در نزد شاگردان خود باید ادا نماید. فراموش نباید کرد که این عنعنه در تاریخ خلق ما سابقه طولانی دارد. ما همیشه میگوییم که پیوند نسل‌ها را باید حفظ کنیم
و ادامه دهیم. رسم دنیا همین است که هیچ کس در زندگی و منصب ابدی نیست و کسی حتما جایگزین کسی دیگر می شود، از جمله شاگرد و جای استاد. از این لحاظ به جای دستگیری کردن جوانان نسبت به آنها کوتاه‌بینی و تنگ نظری ظاهر نمودن کاری تماما نادرست می باشد. در رابطه به این خاطر نشان می نمایم که در ارزیابی فعالیت علمی هر یک عالم و مخصوصا دکتر علم دو معیار باید اساسی و اصلی باشد. اول، نتیجه های تحقیقات او که پاسخگوی نیازهای رشد اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشورمان باشد و دوم، تربیه کادرهای جوان که به سهم گذاشتن در رشد علمی کشور قادر باشد. همه اهل نشست خوب می‌دانند که تربیه کادرهای صاحب معرفت و دانشمند و علم دوست یکی از مسائل مهم در سیاست پیشگرفته دولت ما میباشد. ما همه ساله به حساب می‌آوریم بیش از 10,000 نفر جوانان را برای اسقاط کنی علم و دانش‌های معاصر و آموزش زبان‌های خارجی و دانشگاه و دانشکده‌های بانفوذ ممالک دیگر می‌فرستیم و حالا شماره عمومی آنها بیش از 40,000 نفر را تشکیل می‌دهد. خوب است. من میپرسم تجربه کشورهای دیگر، حتی کشورهای ابرقدرت همسایه دیگر بزرگ، صدها هزار همون شاههایی که سمتهایی که در بعض ماده تکنیکی در خود دانشگاه و دانشکده‌های داخل ندارند. من محترم رهبران دانشگاه و دانشکده‌های عالی مملکت، اهل علم، کارمندان وزارت علم و معارف، همین از وظیفه ما که سطح صفتی تعلیم را در دانشگاه و دانشکده‌های عالی مملکت به درجه سطح بین المللی برآوریم. نه اینکه به خارج تنها از ما روند، از دیگر کشورها به کشور ما نیز وارد. این وابسته است به صفت تعلیم و تربیت. سطح تیار کردن کادرها متخصص، اما سنجش وضع تیار کردن کادرهای علمی در پژوهشگاه متماتیک اکادمی ملی علم‌ها معین نمود که از سال 2018 تا سال 2023 در این مؤسسه 18 نفر به دکترانتورا از روی اختصاص از حساب بودجه و 1 نفر به طور شرطنامه‌ای قبول کرده شده است. ولی از شماره عمومی ختم کردگان تنها 2 نفر دکتراند رساله علمی خود را حمایت کرده است. سبب در مهلت معین شده حمایت نگردیدن رساله‌های علمی اگر از یک طرف به طور ثمرناک فعالیت نکردن خود دکترانتا باشد، از جانب دیگر بی‌مسئولیتی رهبران علمی آنها میباشد. در این سمت حالت‌های سوءاستفاده از وظیفه نیز جای دارد. از 19 نفر دکترانتای قبول گردیده رهبری 8 نفر آنها را سابق دیرکتور پژوهشگاه متماتیک به ذمه گرفته است، ولی 1 نفر آنها رساله علمی خود را حمایت نکردند. چنین مناسبت نسبت به تیار کردن کادرهای علمی در دیگر پژوهشگاه و مرکزهای اکادمی ملی علم‌ها و اکادمی علم‌های کشاورزی نیز دیده می‌شود. مثلا در پژوهشگاه چارواداری و چاروگاه اکادمی علم‌های کشاورزی از سال 2019 تا امروز 16 نفر دکتران از روی اختصاص از حساب بودجه قبول کرده شده است، اما تا امروز 1 نفر رساله علمی خود را حمایت نکرده است. در 10 سال اخیر به پژوهشگاه مسائل امنیت بیولوژی و بیوتکنولوژی اکادمی علم‌های کشاورزی 28 نفر اسپیران و 10 نفر عنوانجو قبول گردیده است. لیکن در این مدت از 38 نفر همگی 3 نفر رساله علمی خود را حمایت کرده است که تشویش آور می‌باشد. در پژوهشگاه خاکشناسی در 10 سال اخیر
13 نفر دکتراند از روی اختصاص قبول شده است ولی تا حال یگان نفر رساله علمی خود را حمایت نکرده است. این بسیار مهم خاکشناسی. من در وقت رهبر خواجگی بودنم در همین پرابلم گرفتار شده بودم. زمین ها از خود کرده شدن، زیاده از 1000 گکتار را مرا مجبور کردن امضا کنم. همون زمین روی قبط حاصلخیز را بردن در پسخمیا ریختن، گچ برآمد، گچ سفید. چیزی که کشت میکنی نه که پخته که عموما کشت کرده نمیشه. الان قدر سبز میشه سرخ میشه. حالی ما باغ بنیاد میکنیم. کی ترکیب خاک سنجیده است؟ کدام عالی؟ مساحت زمین و استرکتور خاک سنجیده برآمده است که در اینجا چی نمیرسد، چی پرورش کرده ممکن، چی کرده ممکن نیست. یعنی بسیار مهم است. حتی ساید چرواداری هم از آن ذات پروری نیست. تا حاضر از خارج آوردی سو. هم زیراتکاری، تخمیهای بستنی پروری، هم کارتوشک پروری، هم چرواداری از خارج آوردی سو. اساساً از خارج. محترم نمایندگان و کارمندان مؤسسه‌های علمی، خصوصاً رهبران علمی، عنوانجویان و اسپیرانت‌ها و دکترانت‌ها، با در نظر داشتی وضعی که گفته شد، من از شما میپرسم که چنین مناسبت علم تاجیک را به کجا میبرد؟ این گونه خنک نظری نسبت به تیار کردن کادرهای علمی میتواند در آینده عاقبت‌های بسیار ناگوار از جمله پس گردیدن سطح معرفت را در بین جامعه به میان آورد. علاوه بر این تاکید می‌سازم که مبلغ‌های بودجه بی‌حساب و بی‌آخر و بی‌نظارت نیستند. بنابراین از رهبران مؤسسه‌ها و رهبران علمی قطعاً طلب می‌نمایم که با فارغبالی و بی‌مسئولیتی، خصومت شخصی، روی خاطر بینی، ناتوان بینی نسبت به یکدیگر و رقابت ناسالم میان مؤسسه‌های علمی کشور هر چیز زودتر خاتمه بخشند. پس از پاسخوری شوروی اکثر کشورهای به ما نزدیک اکادمی خود را یا برهم دادند یا به نهادهای جمعیتی تبدیل دادند. ما برعکس با وجود شرایط وزین و آن سالها مؤسسه‌های علمی و اکادمی علم‌ها را نگاه داشتیم، دستگیری کردیم و دستگیری کرده ایستاده‌ایم. اما در جواب این همه غمخواری‌ها بعضاً مناسبت و رفتار بسیار تشویش آور را مشاهده می‌کنیم. بخصوص موقع شهروندی بعض عالمان و دانشمندان ما بسیار نگران کننده می‌باشد. بی‌طرفی گاه تنقیدهای بی‌اساس، ناراضگی دائمی، ایجاد اغوا در جامعه و مانند اینها به عادت بعضی‌ها تبدیل یافته است. فراموش نباید کرد که یکی از سبب‌های جنگ شهروندی سال‌های 90 عصر گذشته محض همین گونه بی‌طرفی و خصومت، بی‌پروایی و حتی دستگیری قوه‌های غیر قانونی از جانب بعضی عالمان و دانشمندان و زیایان اصالت باخته بود. جابجاگذاری متخصصان باز یک مسئله دیگری مهم در فعالیت مؤسسه‌های علمی محسوب می‌شود. مثلا در مرکز آموزش پیریخا از زمان تأسیس یابیش یگان متخصص سمت پیریخ شناسی به کار جلب نشده است. اکثر کارمندان این مؤسسه حتی اختصاص نزدیک به این سمت را ندارند. چی گونه میشناسید؟ پیریخ جاش ایستاده است. همین خیلی راستای با اخبارات‌های وای میگیرند کم شده است، یک سانتی متر آب شویست زیاد شده است، دیگر شده است. تمام از کمبودی‌های ذکر گردیده چنین خلاصه برمی‌آید که جابگذاری کادرها در مؤسسه‌های اکادمی ملی علم‌ها و اکادمی علم‌های کشاورزی قانع کننده نیست و هنگام پیشنهاد تأسیس این یا آن ساختار علمی مسئله تامین بودن آنها با متخصصان صاحب به نظر گرفته نمی شود. از این لحاظ دستور داده می شود که اکادمی ملی علم‌ها
و اکادمی علم‌های کشاورزی برای اشغال وظیفه‌های علمی آزمون غیرنوبتی اعلان نمایند و قبول داوطلبان را با جلب متخصصان ساحوی برآورند. معاون سروزیر مملکت سرپرست ساحه و یاردمچی پرزیدنت آیب با مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه وظیفه دار کرده می شوند که این مسئله را زیر نظارت قطعی قرار دهند. سال 1960 با مقصد حل مسائل مهم بیماری‌های عضوهای هاضمه در هیئت اکادمی علم‌های تاجیکستان پژوهشگاه گاستروانترولوژی تأسیس داده شده بود. سال 2009 در نزد وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی اکادمی علم‌های طب تأسیس داده شده. پژوهشگاه از تابعیت اکادمی علم‌ها و ساختار وزارت مذکور گزارده شد. ولی اکادمی علم‌های طب با سبب نائل نگردیدن به دستاوردهای نظررس سال 2020 برهم داده. سال 2021 به ساختار اکادمی ملی علم‌ها وارد کرده شد. امکانیت‌های وسیع کشور ما در سمت رشد صنعت داروسازی، سیاحی، طبابتی، بخصوص پاندمی کووید 19 ما را بار دیگر وادار می‌سازد که از هر وقت دیگر به مسائل انسان و سلامتی او اهمیت جدی ظاهر نماییم. خاطر نشان می‌نمایم که برای دولت ملت سالم در کار است و برای ملت سالم طبیبان بلند اختصاص ضرورند. از این رو به دستگاه اجرایی پرزیدنت دستور داده می شود که گروه کاری با صلاحیت تأسیس داده در مدت 3 ماه مسائل وابسته به دیگر باره تأسیس دادن اکادمی علم‌های طبی را بررسی نماید و سندهای دخلدار در این خصوص با حکومت مملکت پیشنهاد سازد. اکادمی ساحه طب را که اگر برقرار کردیم ما عالمان پژوهشگاه‌ها هستند کار و فعالیت آنها را به نظام و تکنولوژی حاضر زمان تامین کردیم متخصص تیار کرده مونده. حالا هستن متخصصان ما علاقه جراحی خیلی ویران میکنند شماره به خارج رفتن مریضان کمتر شده است. ما تکنولوژی از همه حاضر زمان وارد کرده شدیم در ساحه طب. متخصص نیست. متخصصی که همین تکنولوژی طب را استفاده برد. دو دانشگاه عالی طب ختم میکنن بیشترشون سطح کسبیتشون بسیار پست است. حاضرین ارجمند رشد معرفتناکی اهالی توسعه تفکر و جامعه علمی و جلب بیشتر جامعه علاخصوص نورسان و جوانان با علم آموزی که بنیاد آن را علم‌های طبیعی و ریاضی تشکیل می‌دهند وسیله اساسی پیشگیری کردن خرافات افراطی شوی ظاهر پرستی دینی و گراییدن به غایه‌های ارتجاعی می‌باشد. با این مقصد ما سالهای 2020 و 2040 را 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی و ریاضی در ساحه علم و معارف اعلان کرده. در این زمینه 4 سند دخلدار قبول نمودیم. در زمینه این اقدام از جانب وزارت ادارای مسئول یک قطار تدبیرهای راه اندازی گردیدند که به بالاروی تفکر تکنیکی جوانان، جلب جامعه به آموزش علم‌های طبیعی و ریاضی و تحکیم زمینه مادی و تکنیکی مؤسسات تعلیمی مساعدت می‌نماید. با وجود این تاکید می‌سازم که کار دایر به تطبیق ثمره‌بخش سندهای ذکر شده باید به طور جدی وسعت بخشیده شود. جهت رسیدن به هدف‌های استراتژی آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی و ریاضی در ساحه معارف و علم، نوسازی محیط تعلیم، علمی و تحقیقاتی در ساحه آموزش و رشد فن‌های طبیعی و ریاضی ادامه دارد. ولی در برابر این اجرای استراتژی مذکور به طلبات جوابگو نبوده یک قطار تدبیرهای مهم از جمله
کارکرد زمینه‌های معیاری حقوقی، جهت تأسیس و رشد زیرساختار اینواتسیونی در ساحه معارف و علم، تشکیل ساختارهای اداره‌کنی ساحه و آماده کردن نسل نوی کادرها با تخصص عالی از فن‌های طبیعی و ریاضی قانع کننده نیست. اینچنین نقشه چهارمینه‌های استراتژی مذکور برای سالهای میانبرده که باید سال 2023 تهیه می‌گردید هنوز آماده نشده است. وزارت معارف و علم و اکادمی ملی علم‌ها را ضرور است که سبب‌های اجرا نگردیدن کارهای بنقشه گرفته شده را معین نموده، جهت اصلاح کمبودی‌های جای داشته و تطبیق با صفت و سریع قرارهای حکومت مملکت در این سمت چاره‌های مشخص اندیش. ما جهت هوسان نمودن نورسان جوانان با آموزش علم‌های طبیعت شناسی و ریاضی آزمون جمهوری علم فروغ معرفت را تأسیس دادیم که همه ساله نورسان و جوانان زیاد در آن اشتراک کرده غالب می‌آیند. اینچنین برای هوسمندگردانی آموزگاران جایزه مخصوص تأسیس داده شد. نتیجه آزمون نشان می‌دهند که در کشور نورسان و جوانان صاحب استعداد خیلی زیادند، اما از جانب مؤسسه‌های علمی انتخاب کردن و من بعد از حساب آنها تربیت نمودن و آماده کردن کادرهای علمی قانع کننده نیست. یعنی تقدیر می‌آمده غالبان این آزمون‌ها که از جمله صاحب استعدادهای ما میباشند کسی را از مسئولین و عالمان و دانشمندان به تشویش نمی‌آورد. مگر تربیت کردن و تکمیل دادن قابلیت چنین جوانان در نوبت اول وظیفه عالمان و مؤسسه‌های علمی نیست. مقصد اساسی ما از تأسیس آزمون دریافت استعدادهای جوان میباشد که در آینده راه علم را انتخاب کرده مشکلات کادری این یا آن ساحه و بخش را برطرف نمایند و در پیشرفت علم و استحصالات وطنی سهم خود را گذارند.